مواد خوراکی ارزان جوه که مردم خریده بیتونه. به خواسته و مشکلات مردم توجه کنند. که ورزشکارا را حمایت کنند. با آموزش دختران توجه کنند. به ولایت پنجشیر آمده ایم. آخرین ولایتی که کنترل آن به دست نیروهای امارت اسلامی افتاد. در 3 سال گذشته اما روایت‌های مختلف و متضاد از این ولایت به گوش می‌رسد. از جنگ و استادگی مسلحانه در برابر نیروهای امارت اسلامی تا نقض حقوق بشر. اما واقعیت‌های عینی این جغرافیا چیست؟ در 3 سال گذشته چقدر صدای واقعی مردم این ولایت به گوش امارت اسلامی و مسئولین آن رسیده؟ و مهمتر از اینها، از امنیت گرفته تا اقتصاد، کارآفرینی برای جوانان، معارف، صحت عامه و سرمایه‌گذاری روی معادن این ولایت چگونه بوده؟ اینجا صدای مردم است. اما در آغاز زندگی اینجا هنوز هم روان است. کوههای بلند و دریای پرآب همیشه در دل طبیعت پنجشیر جا گرفته و شاهد تحولات در این ولایت کوهستانی کشور بودند. پنجشیر ولایت در شمال شرقی افغانستان از شمال به ولایت‌های بدخشان، بغلان و تخار، از شرق به نورستان، از جنوب به لغمان و کاپیسا و از غرب به پروان احاطه شده. ولسوالی‌های پریان، خنج، دره، شتل، آبشار، رخه، عنابه و بازارک مرکز این ولایت کوهستانی هست. کوههای پنجشیر اهمیت استراتژیک در تحولات معاصر افغانستان داشته و همچنان ثروت پنهانی را در خود جا داده که زمرد بخشی از ثروت ارزشمندی است که در دل کوههای این ولایت جا گرفته است. زراعت و مالداری در میان مردم این ولایت مروج است و بیشتر مردم به دامداری و زراعت مصروف هستند. در کنار این، دانش پروری از موارد مهم است که مردم این ولایت به آن دلگرمی دارند. علاقمندی به ادبیات از شاخصهای مهم فرهنگی در میان مردم ولایت پنجشیر می باشد. از همین رو شماری از شاعران نامدار خاستگاهشان از همین ولایت هست. یادم دم تلخ و فرای حیدری وجودی، عبدالقهار آسی، خالده فروغ از شاعران معروف این ولایت می باشند. طبیعت بکر پنجشیر در سالهای پسین توجه شماری از گردشگران خارجی و داخلی را جلب کرده که در رشد اقتصادی مردم این ولایت نقش مهمی داشته است. این بار به ولایت پنجشیر آمده ایم تا صدای مردم را از اینجا انعکاس دهیم. من رازق یار هستم و مهمانان این برنامه صدای مردم آقایان محمد آقا حکیم والی ولایت پنجشیر، عبدالله سریر رئیس دادگاه استیناف ولایت پنجشیر، عزیزالله عزیز بزرگ قوم
و همین گونه محبالله جاهد رئیس رسیدگی به حوادث طبیعی ولایت پنجشیر هستند. در کنار مهمانانی که اینجا با من حضور دارند، شمار از حضار هم اینجا در برنامه با ما حضور دارند تا صدای واقعی مردم پنجشیر را به گوش مسئولین امارت اسلامی برسانند. مهمانان عزیز بسیار به برنامه خوش آمدین. آقای والی، آغاز بحث را با شما آغاز میکنیم. امروز پنجشیر چگونه است؟ چقدر صدای واقعی مردم شنیده میشه؟ آنچه امارت اسلامی میکنه خواست امارت است یا نه دیدگاه مردم هم در نظر گرفته میشه؟ بسم الله الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله. اما بعد، پنجشیر یک ولایت زیبا و ولایت سیاحتی است و نظامداری پنجشیر مثل همه ولایت افغانستان بین ملت و بین حکومت الحمدلله که روابط بسیار حسنه وجود داره و ملت ما در هر کنج و کنار پنجشیری که وجود دارد به همه اداره دولتی، به همه مسئولین امارت اسلامی افغانستان، اگر در اداره ملکی هستند یا اداره نظامی هستند، با همه دیگر یک قسم بافت به وجود آمده الحمدلله که ملت هم از حکومت راضی است و حکومت هم از ملت 100% راضی است. یعنی خواست مردم در نظر گرفته میشه در ولایت پنجشیر؟ الحمدلله که در هر عرصه‌ای که ملت به نظام مراجعه کرده صدایشان شنیده شده و اجراعاتشان به وقت آنی الحمدلله شده و اگر ضرورت به این بوده باشه که به حکومت مرکزی شریک شوه به امو اسرع وقت اقدام شده و صدای مردم به مسئولین بلندپای امارت اسلامی افغانستان رسیده و جوابهای الحمدلله در هر عرصه جوابهای مثبتی داریم به صدای مردم. بله، در 3 سال گذشته آقای حکیم اگر بر ما بگوین 3 تا کار اساسی که به مردم ولایت پنجشیر شده از طرف حکومت محلی و حکومت مرکزی او چی است؟ یک کار اساسی که در ولایت پنجشیر شده و اشتغال زایی به جوانا و به مردم پنجشیر که تقریبا معادن ولایت پنجشیر به 1700 معادن زمرد در اینجا ثبت شده در ریاست معدن و از 15 الی 20 هزار جوان مستقیم و غیر مستقیم در معادن پنجشیر مصروف کار هستند و تقریبا از 15 تا 20 هزار خانواده از این طریق مشکلاتشان حل میشه و سیستم معدنی که در اینجا وجود داره با یک سیستم بسیار شفاف و با یک سیستم بسیار زیر نظارت و کنترل کامل ریاست معادن و رهبری ولایت اونها استخراج معادن را میکنند و بعد از که استخراج میشوند به بولید مرکز میان. در اینجا هم تقریبا به صدها تجار ملی و بین المللی در اینجا در بولی شرکت میکنه و یک فضای اشتغال سازی برای مردم الحمدلله آماده شده. یکی و دومی که الحمدلله امنیت سرتاسری که در ولایت پنجشیر وجود دارد، شب و روز مردم شریف و نجیب پنجشیر به هر جایی که بخوان که برون حرکت بکنن در فضای بسیار امن و در فضای بسیار آرامش اونها زندگی عادی خود را به پیش میبرن و هیچ قسم تشویشی وجود نداره به مردم. و سومی که به سطح ولایت پنجشیر در بین مردم و بین حکومت الحمدلله که روابط بسیار حسنه وجود داره، ولسوالی به ولسوالی حتی دره به دره مسئولین امارت اسلامی افغانستان می روند در اونجا مردم عوام را جمع میکنند، با آنها جلساتی داشته می باشد و این جلسه که امروز در اینجا ملت در اینجا جمع شده صدای زیر شما منعکس میکنین. امی رقم جلسات ما در همه ولسوالی ها گرفتیم، در همه تقریبا درها گرفتیم و مردم بسیار آزادانه بدون کدام ترس و هراس چیزی که در دلشان می باشه و مسئولین خود شریک میکنه. اگر اعتراضی باشه و انتقادی باشه و پیشنهادی باشه در فضای بسیار اخوت و برادری اونها مسائل خود را شریک میکنه و مسائل اونها الحمدلله به وقت زمان
حل میشه و رسیدگی میشه برشان. خیلی سپاسگزار. آقای سدید، وضعیت محاکم چگونه است در ولایت پنجشیر؟ حکم به اساس چی صادر میشه در پنجشیر؟ بسم الله الرحمن الرحیم. همه من میدانیم که محاکم اسلامی مبنای کارش شریعت و دین و قرآن و سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و فقه اسلامی و خصوص در افغانستان فقه حنفی. محاکم اسلامی که ما میگیم معنایش این است که تمام امورات قضایی از او بر مبنای اصول شریعت و اساسات شریعت صورت میگیره و از همین مجرا ما میتونیم که درک بکنیم که محاکم اسلامی مبانی کارش عدالت است. از کاری که میکنین شما راضی هستین، درست است؟ یعنی شفافیت عملا وجود داره در کار محاکم در ولایت پنجشیر و هیچ نگرانی و هیچ شکایت هم از طرف مردم وجود نداره با آنچه شما دارین عملی میکنین؟ الحمدلله ما از کارمون راضی هستیم با آنچه که الله به ما توان توفیق و استعداد علمی داده و با قضات محترم که جا وظیفهشون و مسئولیتشون قضاوت و داوری و فیصله شرعی است. ما راضی هستیم، اما این شکایت به مردم تعلق داره که مردم آیا از فیصله محاکم راضی هستند نیستند. طبیعی است که در محکمه و در محاکم جانب قضیه مدعی و مدعی علیه است و فیصله محکمه به یک طرف صورت میگیره، یا با من نفع مدعی صورت میگیره به اساس دلایل و یا به نفع مدعی علیه صورت میگیره. طبعا جانبی که متضرر میشوه شاکی میباشه. محکمه نمیتونه که دو طرف قضیه را راضی نگاه بکنه، ولی او وجدان و عدالت و برداشت یک مسلمان از فیصله محکمه چی است که آیا ما به فیصله محکمه که بر اساسات دلایل و شواهد و اسناد صورت گرفته من زی حق هستم یا نیستم. ولی او برمیگرده به این که عدالت حاکم باشه در محاکم. وقتی عدالت باشه خب رضایت همه است. خب طبیعی است. یعنی ما بیشتر عرض کردیم که وقتی که مدعی و مدعی علیه به محکمه حاضر میشوند، خب محکمه بر اساس دلایل و شواهد طرف قضیه میتونه فیصله بکنه که تامین عدالت شوه. گاهی هم است که کسی دلایل ناحق میگه، با دلایل ناحق محکمه به او فیصله میکنه. به این لحاظ جانب مقابل که شکایت میکنه دلایل و اسناد را عنوان میکنه به محکمه ولو که ذی حق هم باشه. نبی کریم صلی الله علیه و سلم در حق یکی از مدعی و مدعی علیه میگه که به یاد داشته باشین که بعضی اوقات شما با تیز زبانیتون طوری بیان میکنین که شما ذی حق معلوم میشوین، ولی به شما فیصله میکنم شما ذی حق نمی باشین. به یاد داشته باشین که به شما جهنم فیصله کردم. یعنی قاضی بر مبنای علم خودش فیصله نمیکنه، بلکه بر مبنای دلایل و شواهد جانب مقابل فیصله صورت میگیره. اگر او دلایل خوب داشته باشد و اسناد مقنع داشته باشد و بتونه حق خود در محکمه ثابت بکنه، طبیعی است که به او فیصله می شود. و خب اگر مردم از هر کسی شکایت بکنه در پنجشیر و اسناد مستند و مستدل داشته باشه، چه او کارمند حکومتی باشه یا غیر حکومتی، محکمه این توان را داره که به او پرونده رسیدگی بکنه در پنجشیر؟ بله الحمدلله. بله. بدون در نظر داشتی مثلا مسائل سلیقوی منطقوی، کسی که مثلا فردی از افراد مثلا امارت اسلامی باشه یا یک انسان عادی باشه، در محکمه اسلامی قانون همی است که بعضی حق فیصله میشه به کسی که دلایل و شواهد برای قضیه خود ارائه کرده بتونه. یک کسی شاید ذی حق باشه ولی نتونه حق خود در محکمه ثابت بکنه، یعنی امو زبان نداشته باشه، امو منطق نداشته باشه، امو استدلال، امو شواهد نداشته باشه، بنان محکمه مکلف نیست که به او ارائه سند بکنه، بلکه او مکلف است که به محکمه ارائه سند بکنه و محکمه در کارش الحمدلله مستقل هست. و هیچ ارگان دولتی هم در کار محاکم الحمدلله نه مداخله میکنه و نه دسترازی میکنه و نه کدام حرف سخنی داره. خیلی سپاسگزار آقای عزیز. خوب افغانستان در کنار از اینکه چالش‌های دیگر بوده در سال جاری گواه تغییر اقلیم هم بوده و این باعث از این شده تا رویدادهای مختلف طبیعی در افغانستان با وقوع و پیونده. پنجشیر هم مستثنا نیست. اینجا هم رویدادهای طبیعی مختلف با وقوع پیوسته. در این بخش پیشرفت‌ها چقدر است؟ چقدر ریاستی که شما مسئولیت از او را به عهده دارین تانستین که به موقع رسیدگی بکنین؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض ادب احترام حضور شما و عزیزا و دوستایی که در برنامه اشتراک کردن. افغانستان همان دوره که دیگر کشورها شاهد رویدادهای حاد طبیعی بودند،
افغانستان به شمول پنجشیر شامل از این رویدادها بوده و ما الحمدلله به همکاری اداره دولت در امور رسیدگی به حوادث و مقام ولایت و یک کمیسیون کلان در سطح ولایت به نام کمیسیون ولایتی رسیدگی به حوادث طبیعی وجود داره. در این باره هماهنگی‌های لازم داشتیم و تانستیم به وقت و زمان مشخصش به مسائلی که کسایی که در اثر مسائل طبیعی و رویدادهای طبیعی آسیب دیدن به اونا رسیدگی بکنیم. ما تقریبا 2 هفته قبل حادثه داشتیم و بزرگراه پنجشیر هم تقریبا به 6 ساعت مسدود بود و این رسیدگی عاجل و هماهنگی خوبی بود که تانستن به 6 ساعت در طول 6 ساعت بزرگراه را باز کنیم و همچنان به کسایی که در اثر حوادث آسیب دیده بودن ما تانستیم رسیدگی بکنیم و الحمدلله که امروز هم دوباره بار دوم هم به کسایی که در اثر حوادث آسیب دیده بودن سروی شدن که کمک‌های نقدی هم صورت بگیره. همین طور به بارها حوادثی که ما داشتیم اونها سروی شدن و برشان رسیدگی شده است. بله خب تنها این حادثه نبوده، در سال جاری حوادث دیگه هم با وقوع پیوسته و تلفات مالی هنگفت به اساس گزارش ها و آماری که ما داریم رسیده به مردم. وقتی کمک توزیع میکنین مجراش چگونه است؟ چطور شما یک کسی را خب ذی حق میدانین و میدانین که او حقش است که باید برش کمک شود؟ روی کرده که اداره ما داره در توزیع کمک ها و مساعدت ها ای است که تیم مشخصی از ولایت، از ریاست هایی که دخیل هستند در کمک رسانی مثل انکشاف دهات و ریاست سرمیاشت، اینها یک جا می روند به ولسوالی به اساس راپور و معلوماتی که از ولسوالی ها می رسه. بعد از اینکه سروی می شوند خانواده ای که در اثر حوادث واقعا آسیب دیده او سروی می شود و بعد از اینکه مستحق دانسته شد ثبت میشه و ما کمک رسانی میکنیم. یک شکل دیگه کمک رسانی کمک های عاجل بگوین. درست است. کمکی که شما میکنین چی است برای مردم؟ کمک های ما هم کمک مواد غذایی است و هم کمک مواد غیر غذایی است و همچنان پول نقد است. با کسایی که در اثر حوادث طبیعی خدای ناخواسته شهید میشوند یا زخمی میشوند با اونا خود اداره دولت براشان به هر نفر به مجروح و شهید پول نقد میدهد. در ضمن از این ما مواد غذایی میدهیم، چند بار این پروسه تکرار میشود. درست، خیلی سپاسگزار. آقای عزیز، در 3 سال گذشته پس از حاکمیت دوباره امارت اسلامی بر افغانستان و مخصوصاً به پنجشیر، از ولایت پنجشیر روایت‌های متضاد و مختلف به گوش میرسه. مثلا از استادگی و مقاومت در برابر نیروهای امارت اسلامی تا نقض حقوق بشر در این ولایت. ولی حقیقت عینی در این ولایت چی است؟ ما میخوایم از شما بشنویم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله وحده و صلات و سلام علی من لا نبی بعد. اجازه مجلس، سلام علیکم. الحمدلله نظام اسلامی است. تغییرات و تحولاتی که آمد در پنجشیر، مردم پنجشیر مردم مسلمان مجاهد به سرزمین بودیم. با آمدن تغییرات و تحولات که امارت اسلامی آمده یا یک نظام اسلام است در اصل نظام کل عالم مجاهد، الحمدلله مردم ما راضی است. حاکمیت در منطقه حکم فرماست از اول پنجشیر تا آخر پنجشیر. مردم از نظام کنونی خود حاضر هستند، شب روز گشت و گذار میکنن هر کس مظروف کار و غریبی خود است. انشالله هیچ نوع مشکلاتی نیست. بله، هیچ چالش وجود نداره فراراه مردم این ولایت؟ در ابتدا بود، حال فضل خدا روز به روز اوضاع به طرف خوب شدن و آرام شدن است. مثلا در ابتدا چالش ها چی بود که حال نیست به باور شما؟ در ابتدا که آمدن خودشون تغییرات بود، آمدن یک تعداد مردم بودن، یک سر صدا بودن، پس مردم که فهمیدن نظام اسلامی است، کل عالم است، آمدن این چیزی که ملت پنجشیر میخواست یا میخواستن. ما من لای کلمت الله در سرزمین خدا میخواستیم یا میخواستن. هدف و آرمان هر دو یکی بوده، صاحب کدام مشکلاتی نبوده. درست. آقای حکیم گفتن که بین اداره محلی پنجشیر و بین مردم یک رابطه خوب وجود داره. شما به عنوان یک بزرگ قوم این مسئله را تایید میکنین؟ بله. در هر ولسوالی که پنجشیر دارای 7 ولسوالی 2 حوزه مرکزی هستند. در همه ولسوالی ها که به ابتکار جناب والی صاحب و ولسوال صاحب هفتگانه پنجشیر شورای برگزار شد که در هر ولسوالی دارای 6 حوزه و 5 حوزه هستند که یک شورای قومی جور کردیم در ولسوالی که رئیس داره، معاون داره، منشی داره، همه عالم‌ها در اصل هستند. و خصوص در قریه‌جات هم شورا است که یک پل ارتباط بین دولت و بین مردم ایجاد شده صاحب. کدام مشکلی نیست، کدام گپی هم که پیدا شده از طریق نماینده و مسافدا
به ولسوالی به میشه که به اداره ولایت میرسه، مشکلات مردم ان شاء الله حل است. بله درست. اجازه بدین اینجا جمع از علما، بزرگا و همین گونه جوانان از پنجشیر هم از نقطه پنجشیر گرد هم آمدن تا چالش هایشان را شریک بکنن با مردم. من فرصت را واگذار میکنم به حضاری که در برنامه با ما حضور دارن تا دیدگاهشان را و همین گونه چالش هایی که عملا هست در این ولایت را به گوش مسئولین برسانند. بسم الله الرحمن الرحیم. اولتر از همه سلام بر بزرگا و مهمانایی که حضور دارن. شمس‌الله هستم، باشنده قریه نوالید مربوطه به مرکز ولایت پنجشیر. جناب والی، سوال من در رابطه با والی صاحب است. جناب والی صاحب دانشمند ولایت پنجشیر، اکثریت جوانان پنجشیر بیکار هستند و از تحصیل باز مانده اند و در آینده تصمیم به بیکاری و تحصیل جوانان ولایت پنجشیر چی هست؟ درست. بله پرسش دیگه هم میگیریم به او دوست ما. لطفاً همکارا مایک را برسانین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. صدق الله العظیم. سلام عرض ادب دارم خدمت شما و خدمت بینندگان شما. جناب والی صاحب ولایت پنجشیر، علما و بزرگانی که در اینجا هستن، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. که ما دیگه چالش ان شاء الله در ولایت پنجشیر وجود نداره، کاملا امنیت سر تا سر پنجشیر تامین است. سوال ما خدمت جناب والی صاحب ولایت پنجشیر است که الحمدلله شکل تماماً ملت پنجشیر و مجاهدین ولایت پنجشیر از دستاوردها و بزرگی ولایت والی صاحب ولایت پنجشیر راضی هستند و یک نکته خدمتشان میخواهیم بگوییم که اگر سیاسیونی که از ولایت پنجشیر در بیرون از کشور زندگی دارن و فعلا در اونجا هستن، اگر و بخواین که به ولایتشان بر بگردن، نظر والی صاحب و نظر رهبری مقام ولایت در این قبال چی است و می خواهیم که در این قسمت جناب والی صاحب وضاحت را نمایند. بله درست. یک پرسش دیگه هم میگیریم. خب تنها والی صاحب در برنامه نیستن، مسئولین دیگه هم هست. مثلا وضعیت محاکم خوب گفته شد بر رویدادهای طبیعی رسیدگی درست شده. میشه در این مورد هم شما دیدگاه‌هایتان را برسانین. در آخر یک کس ششته من میخوایم اونها صحبت بکنن. همکارا میشن مایک را برشان برسانن. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جناب محترم والی صاحب، سدید صاحب رئیس محکمه استیناف ولایت پنجشیر و مهمانانی که در اینجا تشریف آوردند و جمع دوستا، با اجازه همه میخوایم که سوال خود را مطرح کنم. سوال ما بسیار مختصر است به خاطر زیادتی وقت، سوالات چون زیاد است، ولی سوال ما دو جز داره. در قسمت معدن زمرد پنجشیر است که میخوایم نظر والی صاحب در مورد بگیرم. معدن زمرد پنجشیر از استخراج تا خرید و فروش آیا چقدر شفافیت وجود داره؟ در این مورد نظر خود بگویند و همچنان چه مفاد و سود به مردم، ملت و امارت میرسد. بله درست. بسیار زیاد تشکر. خب آقای حکیم، ظاهرا همه پرسش ها به شما اشاره میکنه. شمس‌الله گفتن که خب جوانان اکثرا در پنجشیر بیکار هستند، بر از اینکه اینها به کار گماشته شوند برنامه های حکومت محلی در پنجشیر چی است و مهمتر از این بحث تحصیل را اشاره کردن که در این مورد حتما با تفصیل بیشتر بحث میکنیم. ابتدا میشه شما بیکاری جوانان را راه حلش بگوین. ای که افغانستان تازه از یک جنگ بسیار طولانی برآمده و همه بنیادهای تقریبا ویران شده و همه کارها امارت اسلامی افغانستان از ابتدا شروع شده و به سطح ولایت پنجشیر امی سال گذشته که ما داشتیم تقریبا 500 بستی در ادارات مختلف ملکی، از معارف گرفته تا صحت عامه و تا انکشاف دهات و همه ریاست هایی که در چوکات ولایت پنجشیر وجود داره تا 500 بست ملکی را که اکثریت مطلق جوانای پنجشیر گرفته شده در لیست ها، در ریاست ها و پلان ولایت همه است که حق اولویت از مردم پنجشیر است که در ولایت پنجشیر اونها استخدام شود و این استخدام الحمدلله عملا صورت گرفته و جوانای پنجشیر مراجعه کرده رفته به
هر اداره که اونا مراجعه کرده در اونجا امتحان گرفته شده، هر کسی که کامیاب شده اونا گرفته شده. یکی در عرصه وزارت دفاع 500 بسته اختصاصی به ولایت پنجشیر، 600 بسته اختصاصی به ولایت پنجشیر داده که از او جمله بعض شرایطی که اونها دارن تقریبا 320 جوان هنوز جلب شده به قماندانی جلب جذب و 200 چند بسته دیگه مانده که هنوز هم ثبت نام روان است. و وزارت داخله الحمدلله به ولایت پنجشیر استثنایی نسبت به کل افغانستان استثنایی 2000 بست استثنایی را به جوانای پنجشیر دادن به حکم جناب امیرالمومنین صاحب که جوانای پنجشیر بیکار هستند، اونها در صفوف پلیس جذب شوند تا که جوانا هم از بیکاری براین و یک وسیله. یعنی برنامه‌های مشخص‌تر داره حکومت. دوست دیگر ما پرسیدن که سیاسیونی که از ولایت پنجشیر هستند و در بیرون از افغانستان به سر میبرند، خب حتما اشاره از اینها به او سیاسیون است که صدای مقاومت در برابر امارت اسلامی را هم بلند میکنه. بر از اینها برنامه چی است که اینها دوباره دعوت شوند به کشور و به ولایت پنجشیر؟ الحمدلله به اونو برادرای ما که در خارج هستند و به یک نام و دیگر نام یا خفه هستند یا سوء تفاهمی دارند، یک برنامه منظم امارت اسلامی افغانستان به اونها دارند که یک کمیسیونی است که دوستایی که مراجعه میکنن به کشور به او کمیسیون رابطه میگیرن، اونها نمرای کمیسیون تماس با شخصیت ها، کمیسیون تماس با شخصیت ها تقریبا که از او طریق بسیار شخصیت های بارزی کشور مراجعه کرده و آمده و مردم پنجشیر هم الحمدلله بسیار زیادی از مردم با ما رابطه کرده، باز ما به کمیسیون اونها را وصل کردیم و از او طریق آمده به زندگی عادی خود دوام دادن. حتی بعضیشان که آمده اینجا مصروف کار و وظیفه هم هستن برای ما. یعنی خب اعتمادی که شما برشان میتین چی است به اونها که دل خوش کنن و برگردن به کشور؟ اعتمادی است که الحمدلله سرش در امن است، مالش در امن است و مسائلی که در گذشته شده به اونها هیچ کسی به مسائل چیزی برای زا گفته نمیتونه. یعنی یک اطمینان کامل برشان است که عفوی که از طرف امیرالمومنین صاحب اعلان شده 100% در ولایت پنجشیر تطبیق شده و در کل افغانستان تطبیق میشه الحمدلله. امی اطمینان است که بیان زندگی عادی خود را مثل دیگه برادرایی که آمدن مراجعه کردن اونها هم بیان، هیچ مشکلی وجود نداره، بیان به زندگی عادی خود برگردن. هر کاری که میکنه، اگر در معدن کار میکنه، تجارت میکنه یا در حکومت میخواد که وظیفه بگیره مراجعه بکنه، ان شاء الله مشکل نداریم. و خب یکی در مورد استخراج معادن زمرد پنجشیر پرسیدن، در مورد شفافیت در این مورد پرسیدن. چقدر میگن شفافیت وجود داره در استخراج معادن پنجشیر و نفعش به مردم این ولایت چی میرسه؟ الحمدلله گیره بگم که در تاریخ پنجشیر که در معادن در اینجا کار شده، شاید که در می وقت امارت اسلامی افغانستان یک سیستم بسیار شفاف را برای استخراج معادن جور کردیم. تقریبا 2-3 کمیته داریم که نظارت میکنه از استخراج و از فروش زمرد و تقریبا تا می بولی که در هفته گذشته داشتیم تقریبا 4.5 میلیون دلار فروش شده در ولایت پنجشیر و 10% به بیت المال رفته، باقی ماندهش کلش به مردم پنجشیر رفته، کسی که در معادن کار میکنه. یکی خویی که استخراج معادن است و در معادن مردم شراکت داره، از خود معادن داره و یکی دیگه یکی که در بوری فروش میشه، تقریبا اکثریت مطلق مردم پنجشیر هستند و امی جوانایی که در معادن کار میکنه از 15,000 تا بالای 20,000 که هستن کلش مردم پنجشیر هستن. یعنی نفعش به مردم است و اونو که فروش میشه تجارا میبره به خارج و نفعش به تجارایی. بله خیلی سپاسگزار. حتما برمیگردیم و روی موارد دیگه با شما بحث خواهیم کرد، ولی بیننده ادامه برنامه پس از وقفه باشید. ادامه برنامه. آقای سدید، خب شما با اینکه از کارتان رضایت دارین ولی در مورد هماهنگی بین محکمه استیناف ولایت پنجشیر و این گونه اداره های دیگر محلی در پنجشیر هم برای ما بگوین، مخصوصا با نهادهای امنیتی پلیس در این ولایت چقدر در هماهنگی هستین و چقدر حکمی که شما صادر میکنین او عملی میشه؟ عرض سلام مجدد دارم. الحمدلله محاکم پنجشیر با مقام ولایت با ارگان‌های امنیتی، استخبارات و قماندانی هماهنگی کامل دارند و اونا هم با ما هماهنگی دارند. خب رابطه ما بیشترش به
پلیس است که در مورد کسی که جلب و حاضر کردن از او ضرورت است به محکمه، لیلا الحمد تا حال هیچ کدام مشکلی از طرف پلیس و از طرف قماندانی الحمدلله با او روبرو نشدیم و همیشه که ما ضرورت و نیازی بوده این در موقع رسیدگی شده و کسی را که ما خواستیم جلب بدیم یا مسائل حقوقی بوده یا جزایی بوده این در موقع آمده به محکمه و انشاءالله به اموراتش رسیدگی شده. مثلا آمار داده میتونین در 3 سال گذشته چقدر حکم صادر شده از طرف محاکم استیناف پنجشیر؟ بالای چند تن حد جاری شده در پنجشیر و همین گونه موارد دیگه که شما دارین؟ شما باید آگاه باشین که محکمه استیناف، ریاست محکمه استیناف ناظر است بر تمام دواوینی که اونا فیصله کننده و صادر کننده حکم اونا هستن. البته ما با این ناظر هستیم. تقریبا در 1443 خود تقریبا در اقربش محاکم فعال شده بود. وقتم دیگه اینجا بیش از 28000 مجاهدین بود. محاکم و قدر مسائل دوسیه حقوقی و جزایی نداشتن. البته از 1444 تا 1445 که 2 سال تقریبا محاکم فعالیت میکنه 250 دوسیه تقریبا وارد محاکم شدگی است. در 250 دوسیه به 237 دوسیهش رسیدگی شده، متباقیش زیر کار هست. در این متباقی تقریبا با هم یک 20 تا یا چیز کمترش تقریبا در جریان کار است، متباقیش روی نوبت کار صورت میگیره. در بخش حقوقی تقریبا 755 قضیه وارد شدگی است که در 755 قضیهش 509 قضیهش چی شدگی است، رسیدگی شده است، دیگه در جریان کار است. و در بخش وثایق تقریبا 4032 وثیقه مختلف نوع در طول امی 2 سال اجرا شدگی است. بله درست. 250 پرونده که شما به او اشاره کردین، این به کدام بخش ها تقسیم میشه؟ چقدرش رویدادهای جنایی است، چقدرش رویدادهای دیگر است مثل حملات مسلحانه و اینها؟ تقریبا 250 دوسیه بوده. بله. که تقریبا به 237ش رسیدگی صورت گرفته، متباقی زیر کار است. و در بخش حقوقی من 755 قضیه وارد شدگی است که به 509 ازی رسیدگی صورت گرفته، متباقیش در زیر جریان کار است. بله خیلی سپاسگزار. و خب به آقای جاهد برمیگردیم. آقای جاهد، خب شما با این که گفتین که رسیدگی شده به رویدادهای طبیعی وقت رویداد به اتفاق افتیده، ولی تنها وظیفه شما این نیست که یک رویداد با وقوع بپیونده بعد از او وارد عمل شوین. پیش از او هم مکلفیت های دارین. مثلا باید شما پیش بینی بکنین و بدانین که در کدام محل ولایتی که شما مسئولیتش دارین پنجشیر رویداد طبیعی قرار است با وقوع بپیونده و آگاهی بتین به مردم. در این بخش چه کردین؟ پنجشیر از آنجایی که معلوم است شما میبینین این منطقه به شدت کوهستانی است و به شدت هم آسیب پذیر. از هر دره از احتمال لغزش کوه و اگر بارندگی باشه احتمال سیلاب، اگر برف باشه احتمال برفکوچ است. و حتی همین دریایی که روان است در بعضی از فصول سال هوا که گرم میشه این دریا سطحش بلند میآید. یعنی همیشه اینجا حادثه احتمالش وجود داره است. اما به اندازه ای که ما با نهادهای مرکزی در تماس می باشیم و این را به مسئولینی که در ولسوالیا همراه ما در تماس هستند معمول پیشبینی آب و هوا را و چگونگی بارندگی را، سطح بارندگی را با اونا ما خبر میدیم. مسئله دومی است که مردم پنجشیر به محیط آشنا هستند و میفهمند که در کدام فصل سال در کجا باید باشند و در کدام فصل سال احتمال بلند از حوادث امکان داره به وقوع میپیونده. از این لحاظ مردم در سطح که باید آگاهی داشته باشن آگاهی دارن. این به این معنا نیست که ما نباید آگاهی بدیم. ما هم در حدی که لازم باشه و از امکانات ما باشه در حد امکانات ما هم آگاهی دهی میکنیم. موضوع دوم است که سیم که جدا از مسئله حوادث طبیعی نهاد ما یک نهاد هماهنگ کننده کمک رسانی است. یک نهادی است که در بحث کمک رسانی دست باز داره و ما هم هر زمانی که نیاز به کمک رسانی به مردم شود نهادهای دیگر در این قضیه دخیل میدانیم و اونها را میخواهیم هماهنگی لازم صورت میگیره، حتی با مؤسسات کمک کننده که جدا از مسائل حوادث طبیعی ما در این سال و در سال گذشته کمک‌های وافر به مردم داشتیم در
بحث مستحقینی که مستحق هستند و امکانات رفاهی بیشتر ندارند و همچنان بعضی کسایی که در اثر حوادث زمینهای زراعتیشان از دست می‌دهند. چند روز گذشته ما توضیح داشتیم به بعضی ولسوالی‌ها و این مسئله را در حد توانمان هماهنگی میکنیم با نهادها. و امروز شما میدانید که رسانه در خانه همه است و در جیب همه است و اینها از آب و هوا و از چگونگی بارش که در کجا اتفاق میفته و سطحش به چه اندازه است این بازتاب داده میشه و ما هم به اندازه خودمان از رسانه های اجتماعی که داریم ایرا اطلاع رسانی میکنیم. بله و خب مشخص است بخش بندی شده ولایت پنجشیر که کدام مناطق بیشتر گواه رویدادهای طبیعی میتونه باشه؟ از آنجایی که براتون عرض کردم که پنجشیر در کل حادثه داره، اما در سطح کلان که باید آسیب شناسی شود که کجا احتمال کلان حادثه است. مثلا ساحایی که مسکونی است احتمال حادثه در اینجا چقدر است؟ بله. یعنی اراضی که اینجا است آیا این اراضی احتمال حادثه وجود دارد؟ این نشده. این از لحاظ کلان نه در گذشته و نه در حال، نه تنها در پنجشیر، در سطح افغانستان آسیب شناسی صورت نگرفته و این یک بودجه کلان نیاز داره. این آسیب شناسی به اساس توپوگرافی و به اساس کارشناسایی که در بحث جیولوژی و زمین شناسی هستند، اونها از لحاظ تمامی امکانات ایرا آسیب شناسی میکنن و ما در صدد ازی هستیم در حد امکاناتی که ولایت در اختیار داره این ولایت باید آسیب شناسی شود و مناطقی که احتمال حادثه در اونجا بلند است باید شناخته شود. خیلی سپاسگزار. آقای عزیز شما در مورد ازی بگوین که چالش های عینی مردم این ولایت چی است؟ سلام مجدد خدمت دوستا. فعلا چالش نداریم ما. هیچ چالش نداریم. چالش مشکلاتی از کمی و کاسی پیدا میشه، چالش نیست که قابل بند باشه. امنیت فضل خدا تامین است. جوانا در معدن پیشتر که ولی فرموده کار هستن، مردم به سر وظایف خود به وزن صورت میره وظایف خود انجام میدن، مردم در آرامش کامل فضل خدا زندگی خود پیش میبرن. بله خب شما گفتین که چالش بزرگ وجود نداره. چند فیصد جوانا در پنجشیر و همین گونه چند فیصد نوجوانا به مکتب میرن؟ مکاتب برای کل مردم باز است، مکتب میروند، کدوم چالش نیست، پانتون برشون باز است، پانتون میروند. تنها چالش یکی از مکتب برای دخترها باز نیست، دیگه تا صنف 6 باز است، از بالا نیست. دیگه کدوم مشکلات سطح بچه‌ها وجود نداره، مکاتب باز است، امنیت برشون است، هیچ نوع انشالله چالش وجود نداره. در بخش عرضه خدمات صحی هم به مردم عرضه خدمات صحی میشه؟ بله سر. با علاوه که شفاخانه 40 بستر است و شفاخانه امرجنسی در پنجشیر است و کلینیکای فرعی در داخل قریجات است. تیم سیاری از صحت عامه داخل قریجات گشت و گذار ولسوالی و ولسوالی دارند، پست‌های صحی سیار داخل قریه دارند. در اون راسته برای مردم رسیدگی کامل میشه که خود ما شاهد عینی هستیم که در اون برنامه سیلشون میکنیم. ان شاءالله بخش صحی هم کدوم مشکل نیست، در بخش معارف هم نیست. پیشتر که رئیس حوادث هم گفت که یکم حادثه طبیعی هم که رخ میده یا به اسری وقت هم رسیدگی کردن میدونن ان شاء الله. بله در کنار از این موارد خوب از طرف نیروهای امنیتی آیا گهگاه مزاحمت ایجاد میشه به مردم پنجشیر یا نه؟ نه، ما یک شورا در سطح الوصول یک شورا داریم که کدام فعلا واقع مصروف کار و وظایف خودن هستن، امنیت تامین است. کدام کاری که پیدا شده از طریق حکومت ملی ولسوالی فعال است، قماندان امن فعال است، محاکم فعال است، مدیرای حقوق فعال است، از طریق از اجرا میشه. نظامی ها دخالت ندارن، کدوم که پیام باشه از طریق شورا مشوره صورت میگیره در اصولی. و هیچ تهدید بالفعل و بالقوه هم به امنیت ولایت پنجشیر را شما نمیبینین؟ الحمدلله وجود نداره. حالا سر صداهایی که شنیده میشه این چی پاسخ میدین؟ همین سر صدا از گپ فیسبوک، این دست جیب هر کس است، یک دست ایران پخش میکنه، یک دست پاکستان، یک دست تاجیکستان. عملا ما چیزی را نمیبینیم داخل پنجشیر. بله خیلی سپاسگزار آقای حکیم. خب در مورد امنیت میخوایم دید شما رو هم داشته باشیم. با اینکه شما گفتین که امنیت در پنجشیر تامین است و این گونه هزار هم که در برنامه با ما حضور دارن اینها هم حرف شما را تایید کردن، ولی خب گهگاه با اینکه ما سر صدای مبنی بر مقاومت را میشنویم وضعیت هم در ولایت پنجشیر مخابره میشه که کاملا نظامی است. چرا؟ به نام مقاومت و بغاوت الحمدلله در جغرافیای پنجشیر هیچ فردی وجود نداره، نه در روستاها وجود داره و نه در قریه ها وجود داره و نه در کوههای پنجشیر وجود داره. الحمدلله کوههای پنجشیر و همه جغرافیای پنجشیر کاملا
از مقاومت و بغاوت تصفیه شده. 2 سال پیش تصفیه شده. هیچ کسی فردی وجود نداره که در اینجا وجود فیزیکی داشته باشه. یکی وجود فیزیکی فیسبوکی است که او در هر جای میتونه و در هر کور کسی بالاش یک ویدیو بکنه نشر بکنه. امی تقریبا 14 ماه میشه که ما به ولایت پنجشیر من حیث خادم ولایت پنجشیر آمدیم. صدای یک فیرم از طرف یک فرد نشده برای نظام. یک امنیت کامل تامین است، هیچ وجودی نداره. و ای که میگن که فضا چی است؟ نظامی است. نسبت به امو تحرکاتی که در بیرون وجود داره، در ایران اونا تحرکاتی دارن، در تاجیکستان اونا تحرکاتی دارن. امارت اسلامی افغانستان به خاطر نگاه داشتن امنیت مردم پنجشیر ضرورت میبینه که تا اونو هسته های اونها که در اونجا خنثی نشده باشه و از بین بردن نشده باشه، به خاطر ضرورت مجبوریتی که است قوات نظامی یعنی یک ترس دارین عملا؟ ابدا ترس نیست. این به خاطر تأمین امنیت مردم که امنیت مردم را کسی اخلال نکنه. اونها کوشش دارن ولی نمیتوانن که یک حرکتی بکنن. از امی برکت امی نیروهای نظامی است که اونها حرکت کردن نمیتونن. بله درست، خیلی سپاسگزار. آقای سدید، خب گزارش های مبنی بر نقض حقوق بشر هم نشر شده از ولایت پنجشیر و سر و صداهای زیاد شنیده شده در این قبال. در این راستا شما چه کردین عملا؟ ما خود هنوز اینطور یک واقعی را که در اوجا حقوق بشر نقض شده باشه و کسی مراجعه کرده باشه به دادگاه و گفته باشه که عملا اینجا حق ما نقض شده و ما دارای این حقوق بودم و این حقم از ما گرفته شده، ما تو هنوز نشنیدم و نه هنوز دیدم با واقعا خودم، مگر در گوشه و کنار شده باشه و کسی او را مخفی کرده باشه نمیدونم او را. بله. با کسی مراجعه نکرده. صداهای بوده درست از کسی مراجعه نکرده، ولی شما مسئول هستین. یک وظیفه تانی هم هست که بپرسین این موارد را. وقتی یک سر و صداست، مثلا کلیپ های نشر میشه، ادعاهای صورت میگیره، مکلفیت شما این هم است که باید بپرسین که چقدر حقیقی و واقعی است این سر و صداها. ما امو جانب قضیه را پیدا نکردیم که از کی پرسون کنیم که یعنی نقض از کی شده. وقتی که آدم مرجع نیروهای امارت اسلامی نقض کرده حقوق بشر، البته در 3 سال گذشته. خب شاید در ابتداها مشکل بوده باشه، ولی او شاید اگر رسانه‌ای هم شده باشه مرجع ما پیدا نکردیم که از او پرسان کنیم که همی از طرف کی صورت گرفته. البته 1-2 تا واقعیت که در اوایل صورت گرفته بود او به مقام رهبری هم رفته و باز او کسایی که این کارم کردن اونها هم مجازات شدگی هستند در ابتدا. البته و اگر کسی مرتکب جنایت جنگی شوه این گونه و حقوق بشر را نقض کنه در چوکات شریعت اسلامی مجازات میشه. بله شکی نیست. بله اگر کسی مراجعه بکنه و واقعا حقوقش از دیدگاه شرع و از دیدگاه عرف نقض شده باشه و او به حق خود نرسیده باشه، یقینا مطابق شریعت اصول از او محاکمه میشه. بله درست، خیلی سپاسگزار. برمیگردیم به رئیس حوادث طبیعی که اینجا با ما حضور دارند، آقای جاهد. در مورد از این هم بگوین که خب چقدر وقت کسانی که آسیب میبینن در نتیجه رویدادها و حوادث طبیعی تا او به زندگی عادیش برمیگرده به یک مرحله طولانی نیاز داره، به یک دستگیری طویل المدت نیاز داره. در این بخش چقدر کار شده عملا؟ در مناطقی که ما در این سال و در سال گذشته حوادث زیاد طبیعی داشتیم، در پنجشیر در او حد نبوده. بیشتر ما این سال از شروع سال تا هنوز کسایی که به میله می آین و بعضی از وطندارایی که در اطراف دریا بوده باش میکنن، بعضی ها اشتباهاً به دریا پرت شدن و بعضی ها در اثر آببازی اینها غرق شدن که به تعداد 10 نفر داشتیم. اما در اثر حوادث طبیعی ما در زمستان گذشته فقط 1 نفر شهید داشتیم و در سال گذشته فقط 1 نفر به اساس لغزش کوه آسیب دیده بودند، به شهادت رسیده بودند و تا هنوز در سطحی که کلان این حادثه اتفاق افتاده باشه نیست. اما اولویت به کسایی است در بحث کمک رسانی و در بحث امداد و در بحث دستگیری. خود ولایت هم امی پالیسی را داره و مؤسسات همکاری که در این بخش همراه ما تفاهم نامه دارن کار میکنن. اولویاتشان امی است که به کسایی که در اثر حوادث طبیعی آسیب میبینن در کمک هایی که از طریق ما و از طریق دیگر نهادها توزیع میشه اینها اولویت داده میشوند و اینها به دستگیریشان هم ولایت و هم ارگانهایی که دخیل هستند در کمک رسانی
اینها اولویت داده میشن و به دستگیریشان همه کوشش دارن. خیلی سپاسگزار. به حضاری که اینجا هستن یک بار دیگه نوبت میتیم و دیدگاه های اینها و همین گونه مشکلاتی که وجود داره در پنجشیر را میشنویم. مشخصتر من میپرسم آیا گاه شده که مسئولین محلی بیاین از شما چالشتان را بپرسن و بگوین که چی مشکل و چه درد دارین؟ فرد که در قطار دوم نشسته. تشکر از برگزار کننده این برنامه، هر نهاد و هر مرجعی که است. ما یک سوال دو تا توضیح هست که از میمونای برنامه خواهش میکنیم که در قسمت اسمتان را بگوین. احمدزیا یزدانی. درست چالشه که دارین. سوال اول یا توضیح اول همی است که جناب والی صاحب قرار شنیدگی که بند برق پارنده که یکی از پروژه های بنیادی در سطح پنجشیر است و قرار شنیدگی یک بسیار انرژی کلان برق در سطح پنجشیر توضیح میکنه. کار همین مشخصا تا کجا است؟ شنیدگی که طور شنیدیم که شاید به زودی ها به بهره برداری سپرده شود. میخوایم که یک مقدار در این مورد توضیح بده. یک پرسش دیگه هم از جناب سدید صاحب داریم که ایشان عالم دین هستند. ما باور دارم که پرسشی را که ما داریم اینا خوبتر توضیح میدن. ما مثلا اصدار حکم شرعی یا احکام شریعت، احکام شرعی یک مفهوم کلی است. ما در کنار قرآن کریم یا احادیث نبی صلی الله علیه و سلم در گذشته ما قوانین متعدد یا فرعی دیگه هم داشتیم. مثلا مجدد احکام بود، قانون مدنی بود، حتی تمسک القضا بود، کد جزا بود. حالا ایشان بر آیا کدام قوانین فرعی جزا از نصوص قرآن کریم و احادیث نبی صلی الله علیه و سلم که اینا حکم اصدار میکنن وجود داره یا خیر و او چی است؟ بله. تشکر از حضاری که در آخر نشستن این برنامه برای شما است و من میخوایم شما هم دیدگاهتان را شریک بسازین. او هموطن و جوان ما که در او آخر نشسته و دستش بلند کرده همکارا میشه مایک را به او برسانین. به نام یاد خدا حمید زیایی هستم، باشنده ولایت پنجشیر. سوال ما متوجه والی صاحب است که والی صاحب در قسمت شفافیت در روند استخراج معادن و همچنان سهولتایی که اداره محلی در عرصه استخراج معادن ایجاد کردن صحبتایی داشتن. سوال ما این است که البته استخراج معادن در کوتاه مدت میتونه روی اقتصاد محلی پنجشیر مثبت واقع شود، ولی اگر دورنمای این مسئله را ما بسنجیم در دراز مدت حتی بازیان به اصطلاح ملی کشور است. آیا اداره محلی پنجشیر در هماهنگی با حکومت مرکزی پلان ای روی دست داره که فرض مثال تاسیسات صنعتی در پنجشیر ایجاد شود که تا اینکه بتونه این مواد خامی که از معادن پنجشیر استخراج میشه به مواد کارتمام مبدل و بعد به خارج صادر شود تا اینکه اما تاثیری خیلی عمیق بالای اقتصاد کشور ما داشته باشه. بله درست احمدزیا. در کنار از اینکه مسئله را اشاره کردیم از خودت میخوایم در مورد وضعیت معارف کم بگو. واقعا چیزی که اینجا گفته شد از طرف مسئولین هیچ مشکل فراراه معارف در این ولایت وجود نداره. در مکاتب برای همه باز است، همه میتونن که برن به مکاتب. وقتی همه میگم منظورم پسرها است. بله قسمی که متنفس قومی موضوع را تذکر دادن. الحمدلله روال این سکتور تعلیمی در سطح ولایت پنجشیر به صورت عادیش است مثل گذشته. اما شاگردایی که به اصطلاح از طبقه ذکور هستند میرن بدون کدام چالش، طبقه اوناس هم تا صنف 6 میرن. پرسش دوم در مورد ازی بود که در گذشته حکم‌های تعزیری بر اساس قوانین وضعی صورت می‌گرفت. حالا به اساس چی حکم میکنین؟ وقتی که امارت اسلامی آمد و حکم فرما شد و کشور امارات و زمامش به دست گرفت، نظام اسلامی خو اصول اسلامی داره. ما 4 تا مصادر شرعی داریم که قرآن و سنت و اجماع و قیاس است. بقیه قوانین ما فقه اسلامی هست. فقه اسلامی هم دیدگاه 4 تا مذهب است و در افغانستان دیدگاه امام حنیفه که به نام فقه حنفی است. در قوانین فرعی اینمی حکم فرما هست و تعزیرات بر اساس فقه حنفی صورت میگیره و تعزیری که به اصطلاح در قوانین مشخص نباشه او تعلق برای قاضی میگیره. جرم وقتی که میبینه مطابق با جرم مجازات میکنه. برمیگردیم به شما. خب آقای حکیم در مورد احمدزیا بله او رو برمیگردیم. بفرمایید کوتاه در مورد قوانین بود که شما توضیح دادین. موضوعی که یزدانی صاحب سوال کردن و مانده سوالشون. بفرمایید. اونا گفتن که در گذشته اصدار حکم از مصادر شرعی نبود، قوانین وضعی بود. حالا چی است؟ از قوانین شرعی مجلت الاحکام که نام گرفتن اعمال حکم فرما هست در محاکم، تمسک القضات امانی هم حکم فرما هست.
منام القضات که خود قاضی القضات صاحب نوشته کرده ای هم هست، درالاحکام میگن، دیگر فتاوای شامی هست. همین فقه اسلامی در مجموع فقه حنفی میگیم، در محاکم اسلامی همین حکم فرما هست. بله. آقای حکیم، احمد ضیا در مورد بند برق پارنده پرسیدن، کارش تا کجا به پیش رفته؟ بند برق پارنده را که از یک سال به این طرف ما سرش کاری بسیار جدی داریم، الحمدلله کارش تمام شده. در این نزدیکا الحمدلله که شاهد افتتاح بند پارنده می باشیم که 4 مگاوات برق را به ولایت پنجشیر میدهد انشاءالله. و یک بند برق دیگه هم که حکمش از جناب امیرالمومنین صاحب آمده در ولسوالی خنج انشاءالله که به زودی افتتاح می شود. یکی و دیگه درباره شفافیت استخراج معادن اونها گفتن و بعدا گفتن که در دراز مدت چی پلان هایی است که در اینجا فابریکه ها جور شده و مواد خامی که میبره که در اینجا پروسس شده. الحمدلله در تشکیل ولایت پنجشیر یک ریاستی به نام سنت تجارت نو ایجاد شده که او به فعالیت شروع کرده و زمین را برش مشخص کردیم که در اونجا پارک های صنعتی جور میشه و چیزی مواد خامی که از معادن دیگه پنجشیر مثل آهن داریم، دیگه معادن داریم استخراج میشه و کوشش از این داریم نهایی که فابریکه ها و سیستم پروسسش در خود ولایت درست. وقتی در مورد شفافیت صحبت میکنین آقای حکیم، مثلا میشه طرز العمل استخراج معادن را بگوین؟ از کجا آغاز میشه؟ چطور مثلا به فروش میرسه و در کنارش چطور ثابت میسازین پروسه‌ای که عملا جریان داره در بخش استخراج معادن یک پروسه شفاف است؟ همه پروسه‌ای که نو جریان داره خو یک سروند می باشه که او شرکای داشته می باشه، میره ریاست معدن برشان جواز میده، میره در کار شروع میکنه. هر دره که 3 دره معدن ما داریم، یک قماندانی داره که 4 نفر اعضای دیگه داره که اینی 5 نفر از همه این معادنی که در هر دره وجود داره از او نظارت میکنه. هر معدنی که سنگش بره به آنی واحد اونها خبر میشه، میره در سر معدن در پیش روی این 4-5 نفر هیئت و در اونجا چی میشه؟ سیل میشه، مورالاک میشه، امضا میشه، به ریاست معدن انتقال میشه. از ریاست معدن باز میره به بولی، در پیش روی هیئت بولیم در پیش رویش میشه. وقتی که استخراج میشه در پیش روی ما هیئت میشه. وقتی که به فروش میرسه فیصدی تا که فیصدی بیت المال تحویل کردن نباشه، سنگ پیش ریاست معدن میباشه. هر وقتی که فیصدی تحویل شده بعد از یعنی یک پروسه شفاف است. یک شکایتی که مردم بیرون از پنجشیر دارن، معادن زمرد اکثریت مطلقش به کسان قرارداد میشه که از ولایت پنجشیر باشن، در حالی که پنجشیر جزء از خاک افغانستان است و همه حق یکسان دارند در این خاک. قطعا نیست. از همه ولایت افغانستان در مثلا شما گفتین 20000 نفر، حدود 20000 نفر کار میکنه در معادن پنجشیر. گفتین همهشان یا اکثریتشان از ولایت پنجشیر است. چرا؟ یک صاحب معدن است که سرمایه گذاری میکنه، از قندهار است، از ننگرهار است، از لوگر است، از شمال است، از هر ولایت سرمایه گذار آمده در اینجا سرمایه گذاری کرده، کار میکنه. ولی کارگرها از همین 4 اطراف محل دیگه می از دوران نمیه که اینجا کار بکنه. نمیاین یا کس برشان فرصت نمیده؟ نه فرصت هست، خودشان نمیان، چون این مردم مسلکی هستن یا کار میکنن. سپاسگزار. خیلی سپاسگزار. بیننده ادامه برنامه هم پس از وقفه باشید. ادامه برنامه. آقای حکیم، در مورد رشد اقتصادی در ولایت پنجشیر هم بگوین، مخصوصا از مردم. برنامه های حکومت محلی در این ولایت چی است؟ برای رشد اقتصادی مردم چی میکنین؟ به خاطر رشد اقتصادی مردم در عرصه زراعت الحمدلله در اینجا بسیار پروژه را ما زیر کار داریم و تقریبا 12 پروژه دیگه هم که تقریبا 1 میلیون دلاری است. این هم به این ولایت آمده انشالله در این نزدیکا که همه به جوانا و به اهل امی منطقه اشتغال سازی میشه و به اونها فرصت کار آماده میشه. و در دیگه مؤسسات الحمدلله به تعداد بسیار زیادی به ولایت پنجشیر آمده که در عرصه های مختلف در کانال ها و در آبهای آشامیدنی و در عرصه صحت و در عرصه معارف و در این همه عرصه ها انشالله اونها کارها و پروژه های خوبی دارن الحمدلله. بله. یعنی با سازی هم عملا جریان داره در ولایت پنجشیر؟ بله الحمدلله. کانال های تقریبا زیاد کانال ها زیر کار است و دیوارهای استنادی هم الحمدلله زیر کار است. از طرف وزارت یا برق هم الحمدلله خود پروژه هایی داریم
و از طرف مؤسسات مختلف هم پروژه های قابل ملاحظه داریم الحمدلله. بس بله. میشه چند پروژه را مثلا نام بگیرین که خب در این اواخر کارش آغاز شده باشه؟ یک کانال داریم در ولسوالی پریان که تقریبا 105 میلیون افغانی چیش است، بودجهش است که کارش فعلا خوب به شدت جریان داره و تقریبا به 2000 فامیل که به زمین های اونها آب میرسانه. یک پروژه است. و دیگه در ولسوالی دره و در ولسوالی ابشار هم سری کانال های زراعتی کار فعلا جریان داره و دیگه پروژه های آبرسانی، آب آشامیدنی هم در مختلف ولسوالی سر از کار روان است. بله. و در مورد انتقال آب پنجشیر به کابل در این بخش مثلا برنامه ها چی است؟ عملا آغاز شده یا نشده؟ خب گزارش های ما داشتیم که گفته شده در او گزارش ها که سروی تکمیل شده. تقریبا 3 شرکت خارجی که یک شرکت ترکی بود و یک شرکت ایرانی بود، یک شرکت غالبا از ازبکستان بود، اونها آمدن از نقطه ابتدا سروی کردن تا انتها را و سرویشان تکمیل شده. وزارت آب و برق امرایشان در جریان است انشاءالله که حکم پروژه آمده که ابتدا شد و شروع شود و کار سرویش هم تکمیل شده انشاءالله. بله درست، انشاءالله به شما برمیگردیم. آقای عزیز، در مورد بازسازی در پنجشیر شما بگوین چقدر رضایت وجود داره در این بخش از طرف مردم و فکر میکنین آیا کافی است در بخش بازسازی کاری که از طرف امارت اسلامی میشه؟ نه، حکومت نوپایه 3 سال شده که وارد پنجشیر شدین، کارا جریان داره. عملا زیگولی صاحب بود، ولسوالی پریان در آبشار، در ولسوالی ها هم که یک کانال جوی بود امور آمدن از وزارت آب و برق سروی کردن. مؤسسات دیگه هم به حساب شبکه آبرسانی کار داره، انشالله کارشان خوبه. بله، یعنی کار جریان داره. عملا در نقطه ولایت پنجشیر در شطور دانابه در آخر مؤسسات آمدین به حساب آب صحی برای مردم کار داره. بله درست، خیلی سپاسگزار. در مورد از این شما صحبت بکنین آقای جاهد که خب برنامه های حکومت محلی و مشخصا ریاست شما چی است در بخش از این که وضعیت رسیدگی به کسانی که آسیب دیدن در نتیجه حوادث طبیعی بهترتر شود نسبت به حال؟ ما در صدد کمک رسانی هستیم به کسایی که در حوادث طبیعی آسیب میبینن و همچنان که قسمی که شما در جریان هستین روزهای گذشته که سیلاب آمده بود به این مردمی که در اثر سیلاب کمک رسانی شد، یک کمک نهادهای محلی است که در کمک رسانی نقش دارند مثل سرمیاشت حوادث و مقام ولایت و دیگر نهادها. یک تفاهم نامه ای است که با نهادهای بین المللی که در بخش کمک رسانی اینجا همکاری دارند همراه ما. این پروسه ها چندین بار تطبیق می شوند، خصوصا پروسه هایی که از طریق نهادهای بین المللی تطبیق می شوند. ما به کسایی که در اثر حوادث طبیعی آسیب می بینند چند بار کمک می کنیم. یک بار از طریق ریاست خودمان و ریاست های سکتوری و چند بار دیگه از طریق نهادهایی که در بخش کمک رسانی همکاری دارند، همراه ما تفاهم نامه دارند. مثلا ما دیروز سروی داشتیم که سروی تمام شد در 3-4 ولسوالی مردمایی که در اثر حوادث قبلا ما کمک کرده بودیم، اونها دوباره رفتن سروی کردن و یک تعداد زیادی را مستحق شناختن که انشالله به روزهای آینده به اونها هم پول نقد و هم مواد غذایی کمک میکنن. بله، در مورد از این کوتاه توضیح بدین لطفاً که نهادها و بنیادهای خیری خارجی چقدر در این راستا همکار شما هستند؟ بیشتر در بخش کمک رسانی نهادهای خیریه همراه ما همکاری دارند. با هماهنگی ریاست اقتصاد هر ماه جلسه برگزار میشه و اینها گزارش از کمک رسانی و فعالیت خود در یک ماه میدهند و همچنان در بخشای نه تنها در بخش حوادث طبیعی دیگه، در بخش دیگه نهادها مثلا نهادهای تعلیمی تربیتی و همچنان با بخشای زراعت اینها تخمای اصلاح شده را ترویج میکنن، البته با همکاری و هماهنگی نزدیک ادارات محلی در پنجشیر. ما از سال گذشته تا هنوز در بخش حوادث طبیعی و رسیدگی به کسایی که در اثر حوادث طبیعی جانمند شدین کمک‌های زیاد و وافر داشتیم از نهادهای کمک رسان. بله، خیلی سپاسگزار. آقای صدید، در مورد ظرفیت سازی چه خبر است در پنجشیر، مخصوصا در محاکم استیناف چقدر ظرفیت سازی میشه؟ الحمدلله خوب است ظرفیت سازی. یک 3-4 تا سمینار در مرکز دایر شده
ولله الحمد در بخش محاکم قضات محترم اگرچه در تشکیلات همه جدید بودن در قضایا، ولی با همون سمینارهایی که از طرف ستر محکمه دایر شده الحمدلله ظرفیت ها خوب شده و کارا انشالله به خوبی پیش میره. و برنامه ها بررسی چی است که قانون بیشترتر حاکم شود در پنجشیر؟ برنامه با این است که قانون خوبی است که وقتی که امنیت تامین می باشه قانون خود میره به طرف مثلا تطبیق شدن. در اوجا همکاری ارگانهای امنیتی نیاز است که الحمدلله ما از او مشکل نداریم، تشویش نداریم. بقیه فعالیت خودی مثلا ادارات است که باید فعالیت انجام بدن که تا قوانین جایگاه خود بگیره. بله خیلی سپاسگزار. آقای حکیم، از حضور گردشگران در پنجشیر چه خبر است؟ مثلا از آغاز سال تا به حال به چه تعداد گردشگر خارجی و چقدر گردشگرای داخلی به ولایت پنجشیر آمدن؟ الحمدلله زمین موسم بهاری که شروع شد به هزارها گردشگرای داخلی و خارجی به ولایت پنجشیر آمدن. در آخرین نقطه پنجشیر در ولسوالی پریان که درهای بسیار دوری هستند. دیروز برای ما یک برادر ویدیو رایی کرده که به دهها خیمه ایستاد است. گردشگرها دوجا بسیار در فضای امنیت دوجا شبهای خود را تیر میکنند، خصوصا در روزهای عید و بعد از عید یک 20 روز تقریبا به حدود 3-4 هزار موتری که حساب شده به ولایت پنجشیر آمده و در ولسوالی‌های مختلف در درهای مختلف تقریبا یک شو تا یک هفته را می باشند و بسیار فضای پر امن است الحمدلله و همه مردم افغانستان حتی خارجه میآیند میگردن، آزادانه میآیند میگردن. بله، در مورد خدمات پاسپورت بگوین چقدر سهولت است در این بخش برای مردم پنجشیر که به آسانی بتوانند پاسپورت دریافت بکنند؟ الحمدلله در تشکیل قماندانی ولایت پنجشیر امیرت پاسپورتی داریم که خدمات ارزنده را به مردم پنجشیر عرضه میکنه و الحمدلله سابق اعمار روزانه‌ای که توزیع میکردن کم بود، فعلا بسیار زیاد شده، هیچ شکایتی وجود نداره الحمدلله. کسی که مراجعه میکنه برش رسیدگی میشه. در مورد خدمات صحی بگوین، عرضه خدمات صحی به مردم پنجشیر مخصوصا کسانی که در نقاط دوردست ولایت پنجشیر زندگی میکنن چقدر خدمات صحی به اینها ارائه میشه؟ به سطح ولایت پنجشیر یک شفاخانه بسیار مجهزی به نام ایمرجنسی وجود داره که در اونجا عملیات های حاد صورت میگیره و در بقیه ولسوالیا، در همه ولسوالیا و در نقاط دورترین نقاط قریجات اونجا سب سنترهای وجود داره، کلینیک های محلی وجود داره که ریاست صحت عامه اونها رهبری میکنه و الحمدلله در این عرصه هم کامل خدمات شده ارائه میشه. با کمبود دکتران متخصص روبرو نیستین؟ نه الحمدلله، خب دکترای مجرب متخصصی به سطح ولایت داریم. رابطه مردم با شما چگونه است؟ رابطه مردم با ما الحمدلله مثل که پیشتر گفتیم یک رابطه بسیار عادی است و به ولایت هر فردی از مردم پنجشیر بدون کدام مشکل و عایق مراجعه کرده میتونه و شخصی مرا بی تکلف دیده میتونه و چیزی پیشنهاد یا چیزی مشکلی که داشته می باشه مستقیما به شخص گفته میشه و اجرات برشان میشه. بله، یعنی خب یک اسکیجول یا تقسیم اوقات مشخص دارین؟ روزها مشخص است که مراجعین یا مردم میای پیشتان یا نه در طول هفته هر وقت بخواهن میتونن بیاین؟ در طول هفته و در طول روز از شروع ساعت کاری تا نماز خفتن هر کسی که مشکل داشته می باشه برای ما رسیدگی کرده میتونه. بله درست، خیلی سپاسگزار. یک بار دیگه فرصت را واگذار میکنیم به حضار برنامه و دیدشان می داشته باشیم. دوست ما که در قطار پنجم نشستن، شما میشه دیدگاهتان را و پرسشتان را مطرح بکنین. همکارا ما اکرمیت. محمد امید محمدی هستم، باشنده قریه بلاسبه. دیگه یک سوال از جناب رئیس صاحب حوادث داشتم. دیگه قسمی که معلوم است پنجشیر یک ولایت سیاحتی است، اینجا سیاحین زیاد رفت آمد میکنن. دیگه به خاطر حفظ نگهداری نقاط سیاحتی کدام پلان برنامه در روی دست است یا خیر شما میبینید که از اثر حوادث تیبی زیاد نقاط سیاحتی پنجشیر خراب شده و قابل سیاحین نمی باشه که بیان اینجا سیاحت؟ کدام پلان برنامه اگر باشه میرم میخواستم. درست، تشکر. سوال من را موجه به جناب سدید صاحب است. میخواستم در مورد محاکم سوال داشته باشم، خصوصا محکمه ولسوالی پریان، محکمه ولسوالی آبشار
از ابتدای تشکیلی که امارت اسلامی در پنجشیر داده است تا فعلا اونها کدام قاضی دوج دیده نمیشه و عده از علمایی که ثبت نام کردن به خاطر از اینکه ما به امتحان بیاییم. آیا کدام برنامه شما داره و سر صدا به ای است که دو ولسوالی محکمهش مدغم شده به ولسوالی های همجوارش؟ یعنی اصل چالش چی است در محکمه استیناف؟ چی ده؟ اصل چالش چی است؟ اصل چالشی که هست جناب سدید صاحب بگوین. آیا چی مشکل وجود داره که همی دو محکمه دو ولسوالی محکمهش فعال نمیشه؟ کدام ولسوالی ها؟ ولسوالی پریان، ولسوالی آبشار. بله درست. سوال ما ارتباط میگیره به جناب والی صاحب که یک خبر خوشی که به اذهان ما و به گوشای ما رسیده است که گویا سرک ولایت پنجشیر به ولایت تخار یا به ولسوالی ورسج وصل میشه. در ارتباط به امی اگر والی صاحب معلومات برای ما ارائه بکنن، چون در این قسمت خیلی مردم پنجشیر نسبت به عوایدی که برای پنجشیر میرسه و وصلش به ولایت همجوار مفید است، یک معلومات اگر والی صاحب ارائه بکنن. سپاسگزار. از شما مشنویم آقای حکیم در مورد پرسشی که مطرح شد در مورد وصل پنجشیر با تخار. یک سرکی که بین ولسوالی ورسج و پنجشیر یک نقطه وصل میشه که دو ولایت همجوار ما که بدخشان و تخار هر دویشان نظیر عبور کرده میتونه. ماه گذشته ما یک تیم بررسی را روان کردیم نسبت به وجود برف‌های زیاد نتوانستن که چی بکنه که اونا بررسی بکنه او چی را سرکه. یک هفته پیش دو تیم را روان کرده بودیم، یک تیم از ریاست فایده ما و یک تیم آزاد، یک شرکتی چی بود سرکسازی بود. اونها رفتن، اونها سروی کردن و امو تفصیل سروی را با ما شریک کردن. در هفته گذشته ملاقاتی با وزیر فایده ما و به جناب رئیس الوزراء داشتیم درباره وصل این سرک. انشالله هر دو طرف وعده دادن که در نزدیکای این کار سرک شروع میکنه و انشالله دو ولایت وصل میکنه. زندگی در پنجشیر یک زندگی روستایی است آقای حکیم. برای انکشاف ولایت پنجشیر و این گونه برای شهری شدن زندگی مردم ولایت پنجشیر برنامه حکومت محلی چی است؟ ریاست شهرسازی ولایت پنجشیر هم به یک نقشه خب وسیعی داره به خاطر شهرسازی و شهرهای ولایت پنجشیر. امروز هم یک مکتوبی آمده بود که همه به هم ولسوالی اونا سفر کردن که همه بازارهای فرعی که در سطح ولایت وجود داره که به بازارها توسعه داده شود مطابق هم پلانی که وزارت شهرسازی داره. در این عرصه هم الحمدلله توجه وجود داره و کار سرش روان است. بله خیلی سپاسگزار. آقای سدید پرسشی که از شما شد در مورد غیر فعال بودن محاکم دو ولسوالی. خدمت دوستان عرضم ای است که از ما محاکمان در ابتدا چون مجاهدین نظامی در ساحه خیلی زیاد بود و کارم در محاکم نبود با وقتش، بنابراین اون محاکم فعال نشده و لیستر که از علما ما سر محکمه بردیم تحت کار است. همیشه بود ان شاء الله از اونا امتحان میگیره. ولی کاری که ما کردیم اونجا صلاحیت حوزوی است. ما دو تا ولسوالی را به اصطلاح یک تا ساختیم و تمام کاراش یک ولسوالی میتونه که بررسی بکنه، مدیریت حقوقش تا با جمعی مثلا کارمندایش. یعنی کار در اداره معطل نیست، صلاحیت حوزوی است، مربوط یک حوزه میشه اون دو تا ولسوالی و قاضی اونجا هستن عملا کار میکنن، مدیریت های حقوق فعال است. عملا کار مردم ان شاء الله چی نیست، مثلا معطل نمونده و مردم شاکی نیستن. درست. خیلی سپاسگزار. آقای جاهد پرسشی که از شما مطرح شد در مورد مناطق سیاحتی و تفریحی در ولایت پنجشیر بود، برای حفظش و برای انکشافش میگه چی میکنین، چه برنامه داره؟ ما به همکاری نهادهای سکتوری در ولایت پنجشیر تانستیم بعضی ساحات آسیب دیده و ساحات آسیب پذیر شناسایی بکنیم که ساحاتی که آسیب پذیریشان بسیار زیاد است و از قبل شناسایی شده و به نهادهایی که در این بخش همکار هستند، هم محسوسات و هم نهادهایی که در ولایت پنجشیر در این بخش‌های انکشافی کار میکنند. مثلا حوزه دریایی ساحای آسیب پذیری را که ما مشترکاً همراهشان سروی کردیم، اونها را رفتن از نزدیک سروی کردن و ان قریب دیوارهای استنادی و کارهایی که باید لازم است در این ساحه در ساحای آسیب پذیر اینها شروع به فعالیت میکنند. همچنان دیگر از نزدیک با ریاست محیط زیست و همچنان ریاست اطلاعات فرهنگ که به خاطر ساحای حفاظت شده که به تفریح مردم است با اینا هماهنگی داریم. در این ساحه هم راه حل های سنجیده شده.
نهالشانی در کوه و همچنان در ساحاتی که آبها به شدت شیب داره و آبها به شدت می آیند میریزند. در اینجا هم انشالله به همکاری نهادهای محلی و مؤسسات همکار چکدم‌های ساخته می شود که سرعت آبها کاسته شود و به زمین و به زراعت و به فضای سبزی که مردم به تفریح می آید به اینها انشالله آسیب نرسانه. و همچنان برنامه طولانی تر در این مورد با نهادهای همکار و از نزدیک با مقام ولایت ای است که تخم بلوط و آنچه که به فضای پنجشیر از لحاظ طبیعی سازگار است انشالله به کوهها و جاهایی که بسیار آسیب پذیر است که جریان سیلاب و برفکوچ بگیره ما این تخم‌ها را به میکاریم و بعضی ساحای آسیب پذیر از قبل چکدم‌ها و بعضی حفره‌های کنده شده که این جریان حادثه را و جریان سیلاب را بطی میکنه. بله خیلی سپاسگزار. عزیز، خواست شما به عنوان بزرگ قوم از حکومت محلی و حکومت مرکزی چی است؟ خواست ما از حکومت مرکزی می است که مردم در یک فضای صلح و آرامش زندگی خود بکنه. برای مردم همینطوری که زمینه کار برابر شده دیگه هم زمینه کار برای جوانان پیدا شود، زمینه تحصیل به ولایت پنجشیر برابر شود که جوانان بتوانند رشد کنند، ترقی کنند، برن به تحصیل خودم. دیگه مردم به خواست چمی است. بله خیلی سپاسگزار. آقای حکیم، در مورد نظام تحصیلی در پنجشیر هم میشه بگوین خب پنجشیر از جمله ولایت هایی است که دانشگاه عملا وجود داره. در این ولایت وضعیت این دانشگاه چگونه است؟ در ولایت پنجشیر یک مؤسسه تحصیلات عالی وجود داره که دارای 3-4 پانزه‌ای می باشه و درس ها به قسم عادی مثل دیگه پانتون ها جریان داره. در قسمت تعمیرات کم مشکلات داریم که ماه گذشته به جناب وزیر صاحب تحصیلات عالی مجلس داشتیم، اونها وعده کردن که ما به ولایت پنجشیر میایم و همه مشکلات را انشالله در نظر گرفته و اقدام به تعمیر لیله و تعمیر تدریسی را دویش وعده کردن که انشالله به پنجشیر میسازیم. بله و با کمبود کادر مسلکی خو روبرو نیستین در دانشگاه پنجشیر؟ الحمدلله استادای ما پر است و کادر مسلکی داریم. درست. در بخش زراعت در پنجشیر مشخصا چی شده؟ چقدر مثلا با زارعین حکومت محلی همکار است در بخش توزیع تخم‌های اصلاح شده و این گونه در بخش‌های دیگه؟ یکی ولایت پنجشیر یک ولایت کوهبند است و زمین‌های زراعتی کم است، ولی باز هم الحمدلله که به همه ولسوالی‌ها، به همه قریجات و به همه دهاقین تخم‌های اصلاح شده و دواهایی که به عرصه زراعت استعمال می شود و در همه عرصه ها الحمدلله کمکی قابل ملاحظه برشان شده و زراعتشان الحمدلله امسال خوب بالنسبت به دیگه سالا و حتی گفته میشه که با ولایت های دیگه هم فرستاده شده میوه ولایت پنجشیر. با ولایت های دیگه حتی با کشورهای خارج میوه پنجشیر امسال الحمدلله بسیار به تعداد زیاد صادر شده. کدام میوه ها مثلا؟ گیلاس امسال بسیار زیاد بوده ولایت پنجشیر که الحمدلله تجارای بین‌المللی آمدن و از اینجا انتقال کردن به غالبا به کشور هندوستان انتقال کردن. بر انکشاف زراعت در پنجشیر و همین گونه برای مکانیزه سازی زراعت چی میکنین؟ برنامه‌تون چی است؟ یک 2 هفته پیش معین صاحب زراعت به ولایت پنجشیر تشریف آورده بود و ریاست ولایت پنجشیر را هم بررسی کردن و مشکلات مردم را هم شنیدن و اونها حتی همه وزارت های امارت اسلامی افغانستان به ولایت پنجشیر یک توجه استثنایی دارند. در هر عرصه الحمدلله در اینجا توجه خاصی وجود داره و خدمات عرصه میشه در همه. خیلی سپاسگزار. برای آخرین بار فرصت را واگذار میکنیم به حضاری که اینجا حضور داره. دوست ما که در قطار 4 نشستن مایک را در اختیار اونها قرار بدین همکارا لطفا. خدمتتان به عرض برسانم روابط مردم با دولت یا با حکومت و روابط حکومت با مردم خیلی ها نزدیک شده است. یک شک ما شاهد از او هستم. ما در یک قریه هستیم که از لحاظ زراعت قبلا شما یادآور شدین که خیلی ها از لحاظ آب و زراعتی ما محروم بودیم. بنابراین جناب والی صاحب در این رابطه لطف کردن در سنگونه که یک پروژه قوی سولری را ایجاد کردند و کمک شدن همکاری کردند که امروز بیشتر از 20 یا 30 هکتار زمین آبیاری میشد. پرسشتان و میایم سر پرسش ما. در ضمن یادآور شدن از بر همه بخش‌ها
مثل سایر ولایات، ولایت پنجشیر هم تعلیمات تکنیکی و مسلکی را در خود دارد. بنابراین قرار آگاهی ما 3 اینستیتوت ما در ولایت پنجشیر فعالیت دارد که سالانه 200 جوان ما از اینجا فارغ می شد چون به سویه 14. بنابراین نیاز مبرم است که به خصوص در رشته برق و ساختمان ما در دانشگاهی داشته باشیم که همین محصلین بتوانند و ادامه تحصیل بعد از 14 خود را در اونجا داشته باشند. یکی. دوم، امی که سالانه 200 جوان از پنجشیر در رشته‌های تکنیکی و مسلکی فارغ میشن به سویه 14 زمینه کار مساعد شود، به خصوص در سبستیشن پارنده و سبستیشن های دیگه هم در اینجا موجود است و حق اولویت بر همین جوانان داده شد. درست، خیلی سپاسگزار آقای والی. هر دو پرسش به شما برمیگرده، ما میخوایم پاسخ بتین برشان. خب یکی در مورد ایجاد پانتون‌های تکنیکی در پنجشیر است که جوانان درس بخوانند و به کار گماشته شوند. اداره مسلکی و تکنیکی در ولایت پنجشیر وجود دارد، الحمدلله خوب زیاد شاگرد داره و فارغینی که از اینجا فارغ میشه یا میرن به تحصیلات عالی به پانتون‌های دیگه میره و یا هم در اینجا اگه چیزی باشه که وظیفه بگیره به ولایت مراجعه میکنه، به بخش‌های مربوط به اونها را راجع میکنیم و الحمدلله اندازه زیادی از جوانان استخدام شده در این عرصه. بله درست، خیلی سپاسگزار. و در مورد کسانی که گفتن 14 پاس هستن باید به کار گماشته شوند، کسی که مراجعه کرده اونها را ما چی کردیم، استخدام کردیم و راجعش کردیم. سپاسگزار. آقای سدید، خب به عنوان آخرین پرسش بحث را جمع میکنیم. برنامه هایتان چی است برای تامین شفافیت بیشتر در پنجشیر و حرفای اخیرتان چی میکنین؟ ان شاء الله ما تلاش میکنیم که در حد توان الله خدا حاضر ببینیم و قوانین شریعت راهکار برای تامین عدالت میدانیم و وقتی که ما بر اساس شریعت عمل بکنیم انشاءالله شفافیت در کار میاد و در ضمن خاصمان از مردم این است که تلاش بکنن که آگاهی پیدا بکنن از امور قضا تا وقتی که دعوی حقوقشان به قضا میاد اینا بتونن که امو حق خود از قضا مطالبه بکنن. اگر انسان علم در مورد مطالبه حق خودم نداشته باشد نمیتونه که حق خدا به دست بیاره. درست، خیلی سپاسگزار. به لحاظ هم از طرف از جنا و هم از طرف ما شفافیت زمان میاد که ما هم تلاش بکنیم بر اساس قوانین الله عمل بکنیم و اینا تلاش بکنن که حق خود در کرسی ثابت کرده بتونن و حقشون رو بگیرن. آقای جاهد فشرده، شما برنامه هایتان را بگوین چی میکنین در آینده برای بهتر شدن وضعیت در بخش رویدادهای طبیعی و همین گونه در بخش از این کمک رسانی بهتر شود، ساحات و مکانهایی که مربوط شماست که باید روی اونجا کار شود؟ انشاءالله با همکاری اداره دولت در امور مبارزه با حوادث طبیعی ما پلان داریم که یک آسیب شناسی کلی از ولایت پنجشیر داشته باشیم. ساحایی که در سطح کلان آسیب پذیری قرار دارند و ساحایی که در سطح میانه و کوچک قرار دارند این ساحات شناسایی شوند و راهکار بدیل برای این ساحا ارائه شود. همچنان در تفاهم با ولایت و نهادهای کمک رسان ما انشاءالله به کسایی که در اثر حوادث طبیعی آسیب میبینند کمک کردیم و آماده کمک رسانی هستیم. آقای عزیز، اونهایی که بیشتر دامن به بحث جنگ میزنن، به تفرقه میزنن و موارد دیگری را مطرح میکنن که شما شاهد هستین، با اونها پیامتان به عنوان بزرگ قوم در پنجشیر چی است؟ پیام ما برای واضح است که جنگ راه حل نیست. بیاین بشینن کدوم مشکلی دارن زون به زون مشکل حل کنن. حکومت از همه شمول است، مردم در کنار حکومت در کنار ملت. جنگ راه حل نیست، ملت دیگه بس از 40 سال جنگ پر سر گذاشته. سپاسگزار. آقای حکیم، آخرین پرسش را از شما این گونه میکنم که دورنمای پنجشیر را چی گونه میبینین؟ دورنمای پنجشیر را طوری میبینیم که پنجشیر یکی از ولایت‌های افغانستان است. در سالهای گذشته که پنجشیر یک وضعیت خاصی داشت و نسبت به دیگه افغانستان یک وضعیت جداگانه داشت، الحمدلله پنجشیر روز به روز مثل ولایت‌های دیگه افغانستان یک ولایت عادی شده و به طرف اخوت و برادری و همدیگر پذیری روان هستیم. پنجشیر انشالله یک ولایت زیبایی است که همه مردم افغانستان میتونه که ولایت پنجشیر بیاید و ولایت پنجشیر الحمدلله که مردمش بسیار دین دوست ایمان دوست هستند و
میهمان نواز مردم هستند. خیلی سپاسگزار حضور و وقتتان مهمانان گرامی که در اختیار ما و برنامه گذاشتین. این بار در ولایت پنجشیر بودیم. صدای مردم پنجشیر را به گوش مسئولین رساندیم. به ولایت‌های دیگر حتما می‌آییم. مواد خوراک ارزان جوه که مردم خریده بیتونه. به خواسته و مشکلات مردم توجه کنند. که ورزشکارا را حمایت کنند. با آموزش دختران توجه کنند.